جناب آقای دکتر صادقی، از جناب عالی تشکر میکنم که دعوت من رو برای مصاحبه پذیرفتید. اگر نکته‌ای برای بینندگان و شنوندگان در ابتدای مصاحبه دارید لطفاً بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. من خیلی خوشحالم از اینکه این برنامه رو در اولین برداشت گزارش‌دهی از وضعیت روابطمون با استرالیا و تلاش‌هایی که تا کنون صورت گرفته در دوره قریب 1 سال از استقرار من در این مسئولیت با شما شروع می‌کنیم و با شما آغاز می‌کنیم. ما از جولای سال گذشته که تیر ماه 1402 بود و وارد کمبرا شدیم، با یک برنامه اقدام مشخص در چند زمینه کار رو شروع کردیم. یکی از مهمترین وجوه اقداماتمون که مورد وثوق و پشتیبانی و حمایت مقامات عالی کشورم بود، رسیدگی به امور ایرانیان و تقویت و تجهیز بخش‌های مربوط به کار ایرانیان در سفارت جمهوری اسلامی ایران در استرالیا بوده. و ما در این راستا خیلی خوشحالم که توفیق نصیبمون شد که تونستیم برنامه‌ریزی‌های چندی رو در قسمت کنسولی، اهم از تجهیز نیروها، به همچنین بروز کردن سازوکارها و فرایندها صورت بدیم که به نحو احسن اصطلاح کار رسیدگی به امور متقاضیان خدمات کنسولی سامان بهتری بگیره. من یک اجمالی فقط از این مثلا حوزه به شما بگم و بریم به بخش‌های دیگه‌ای که احیانا ممکنه مورد سوال شما هست بپردازیم. این هست که ما در زمانی که کار رو اینجا شروع کردیم، صف انتظار برای بعضی از خدمات کنسولی بالغ بر چند ماه شده بود به دلیل مسائل نیرو، پرسنل و بعضی شرایط دیگه. ما الان خیلی خوشحال هستیم که صف انتظار برای دریافت گذرنامه قریب به 1 هفته تقلیل پیدا کرده، حتی اکثر 1 هفته شده. الان ما میخوایم به روز برسونیمش با تمهیداتی که داریم. صدور شناسنامه برای تازه متولدین و برای اونایی که تعویض شناسنامه دارن از یک سرعت خیلی خوب و متناوبی برخوردار شده. صدور روادید برای گردشگرانی که میخوان برن به ایران بسیار سازماندهی شده و بسیار منظم داره صورت میگیره و در ظرف 24 ساعت الان صادر میشه. و شمار عدیده‌ای دیگر از مسائل کنسولی که هم از وجه پذیرش مراجعین و متقاضیان کار قشنگ و منظم‌تر بهتر شده و هم ما خوشحالیم که به عنوان یکی از نمایندگی‌های طرح پایلوت صدور کارت هوشمند ملی در خارج از کشور شروع کردیم کار رو. الان کار صدور کارت ملی برای شهروندان ایرانی داره منظم، روزانه و بدون هیچ گونه نوبت قبلی صورت میگیره. من از همین تریبون استفاده میکنم و دعوت میکنم از کلیه ایرانیانی که به دلایلی نیازمند فوری به داشتن کارت ملی هستن مراجعه بکنن به سفارت، ازشون عکس زنده گرفته بشه، تو سامانه ثبت احوال بارگذاری میشه و بعد از آماده شدن و رسیدن کارت هوشمند ملیشون هم میتونیم انشالله تقدیمشون کنیم. در نتیجه ما خوشحالیم بگیم که از یکی از وجوه اهمیت کارمون در روابط با استرالیا در زمان ورود ما کار تمرکز رو امور ایرانیان است. حالا ما در ارتباط با روابط دو جانبه با استرالیا و همکاری‌های منطقه‌ای تو عرصه‌های مختلف هم برنامه داریم، زمینه داریم که اون هم میتونیم جداگانه به طور مستوفا بهش بپردازیم. اگر اجازه بدید من توی همین بخش سوال ازتون بپرسم در خصوص سوال اول من در خصوص رابطه ایران و استرالیا است. همونطور که مستحضرید روابط ایران و استرالیا همواره در سطح سفیر باقی مونده و اگرچه دچار نشیب و فراز شده در برهه‌های تاریخی مختلف، اما این رابطه همواره پیوسته بوده. من میخوام از جناب عالی بپرسم که ارزیابی شما از این رابطه ایران و استرالیا چگونه است و اینکه آینده را اصلا چطور پیش بینی میکنید؟
پرسش بسیار خوبی است. ما در ارتباط با روابطمون با استرالیا از منظر و نگاه خودمون به عنوان یک قدرت منطقه‌ای در غرب آسیا که یکی از ستونهای صلح و ثبات در اون منطقه حساب میشه جمهوری اسلامی ایران، نگاهمون به روابط با استرالیا بسیار مثبت، رو به رشد و دارای زمینه‌های بالقوه برای توسعه هست. ما محورهایی که در مدار اون میتونیم با استرالیا گسترش روابط داشته باشیم رو به همکاران و همتایان خودمون در وزارت امور خارجه استرالیا بارها در میون گذاشتیم و این میتونه از 2 تا 3 وجه مطرح باشه. یک، روابط دو جانبه، به اصطلاح زیرساخت‌های اقتصادی و تجاری ایران و استرالیا به شدت مکمل هم هستن. یعنی نیازهای که استرالیا احیانا داره قابل تأمین از جانب ما و ما نیازهای بسیار مبرمی که بعضا میتونیم از طریق استرالیا و امکاناتش برطرف بکنیم اون نیازها رو کاملا مشهوده. یک، زمینه‌های مربوط به نهادهای دامی و گوشت فراورده های این از نظر تجاری، مدیریت آب و منابع آبی در ارتباط با مسائل تحقیقاتی، مسائل مربوط به کشاورزی، انرژی های پایدار و غیر سوخت فسیلی که پیشرفت خوبی استرالیا داره در این ارتباط. از سمت ما هم مسائل دانش بنیان، مسائل دانشگاهی، همکاری‌های دارویی، پزشکی که ما کمیسیون مشترکی که در ارتباط با همکاری اقتصادی با استرالیا داشتیم، هرچند زمان برگزاریش مقداری قدیم رفته عقب، مثلا تاجیزگی برگزار نشده، ولی تو اونها کمیته های همکاری چندگانه‌ای تعریف شده که در نظر روابط دو جانبه بسیار ما میتونیم با همدیگه سطوح روابط رو بالا ببریم و اگر ما حدود و سطح تبادل موجود و مثلا 500 میلیون فرض کنیم به فرض در زمان فعلی، این قابل ارتقا به چندین میلیارد دلار. حالا من عدد رقم دقیق نگم ولی کاملا قابل توسعه و رشد. از وجه دیگه که ما بخوایم بهش هم کنیم، مثلا گردشگری و مسائل فرهنگی توی روابط دو جانبه، ما نزدیک به بالغ بر 100,000 تا از ایرانیان نگریم که در استرالیا مقیم شدن، الان به نسل دوم و سوم رسیدن، فرزندانشون، نوه‌هاشون، تمام اینا دوست دارن ارتباطشون رو با کشورشون حفظ بکنن، از نظر فرهنگی رفت و آمد داشته باشن، زبان فارسی رو فرا بگیرن. خب اینا همه جا برای تعامل دو جانبه ما باز میکنه. برقراری پرواز به اصطلاح بین دو کشور به طور مستقیم در یه برهه‌ای 2015 یا 2016 برقرار شد. یکی از اوناست که حالا ما جدا به اونم خواهیم ان شاءالله پرداخت اگر لازم شد. اتفاقا یکی از سوالای من حالا بعداً که مشخصا پرسیدید من بهش میپردازم. وجه دیگه همکاری منطقه‌ایه. ایران و استرالیا هر دو قدرت میان پایه منطقه‌ای هستند. استرالیا در حوزه آسیا پاسیفیک یک انکر یا یک خودش محور ثبات آفرینی همکاری اینجاست، با محیط پیرامونش تعامل خوبی داره، با آسیان داره، نقش واسطه در آسیا چیز بازی میکنه. ما هم در اونجا در منطقه خودمون با برخورداری از 15 همسایه در پیرامونمون و جایگاه منحصر به فرد ژئواکونومیک و ژئوپلیتیکی که ایران داره، مواصلات، ترانزیت، ارتباطات دریایی، گذرگاهی، بسیار جای ایران منحصر به فرد و جایگاهش و با توجه به نیروهای دانش توانمندی هم که ایران داره، از این وجه هم ایران و استرالیا میتونن رو منطقه‌ای با هم دیگه تعامل داشته باشن و بعضی معضلات منطقه‌ای برخواسته از شرایط محیطی مثل مبارزه با مواد مخدر، مبارزه با گروهک‌های افراطی تروریستی که تو ممکنه اونجا شکل بگیرن، پیامدهاش حتی به این مناطق سرایت کنه، ما بازم میتونیم با هم همکاری داشته باشیم کما اینکه داشتیم. در نتیجه من باورم اینه که زمینه‌های همکاری دو و چند جانبه ما با استرالیا زمینه‌های بسیار خوبی هست و ما برنامه اقدام مشخصی در این خصوص از جانب خودمون داریم. ما منتظریم که هرگاه همکاران و همتایان ما در وزارت خارجه استرالیا آمادگی اینه داشتن، ما باب این
به اصطلاح بررسی توسعه روابط رو باز کنیم، مشورت‌های سیاسی پیش بینی شده تو سطوح مختلف از مدیر کلای سیاسی بگیر تا معاونین و حتی وزرای خارجه که با هم به طور تلفنی گاه و بیگاه در ارتباط با مسائل همکاری ها مشورت میکنن. اینها پلتفرم ها و سکوهایی که پیشاپیش وجود داره. در نتیجه از منظر ما هیچ گونه منع و مشکلی در رابطه با استرالیا نیست. همونجوری که شما در مطلع بحث به درستی اشاره کردین، اون الگوی استمرار و یک به اصطلاح ثباتی که در روابط بوده و الحمدلله در حد سفیر با هم روابط داشتن، ممکن اختلاف نظر سیاسی گاهی جا در بعضی زمینه‌ها پیش میاد، ولی از این جنبه چون دو تا کشورن که با هم هیچ گونه بک‌گراند تلخ تاریخی ایدئولوژیکی یا چیزای این شبیه به این هیچ وقت هم نداشتن، کاملا زمینه همواره. ما منتظریم هرگاه طرف استرالیاییمون برای اصطلاح پیش قدم هستیم که با هم بررسی کنیم. کار آماده بودن، انشالله این برنامه توسعه به اجرا بگذاریم. درست. جناب سفیر، خانم جولی بیشاپ وزیر امور خارجه پیشین استرالیا در آوریل سال 2015 به دعوت آقای ظریف که وزیر خارجه وقت ایران بودن یه سفری به ایران داشتن و یکی از مسائلی که مطرح شد بحث پذیرش غیر داوطلبانه پناهجویانی بود که صلاحیت پناهندگیشون توی استرالیا احراز نشده بود. الان حدوداً بیش از 9 سال از زمان این دیدار میگذره. من از جناب عالی میخواستم بپرسم که آیا شما فکر میکنید که موضوع استرداد پناهجویان در روابط ایران و استرالیا به یک سوژه مهم تبدیل شده که نیازمند کار کارشناسی و بررسی است؟ این هم سوال خوبی است. ما همونجوری که خود جناب عالی هم مطلع هستین، شمار بالایی از ایرانیان در استرالیا در طی زمان حضور پیدا کردن و اینجا ساکن شدن و اغلب از یعنی تقریبا تمامیشون از اقشار فرهیخته مفتخر به داشتن زمینه‌های علمی و یا تجاری اقتصادی خوب همه تو اقشار موفق این جامعه هستند و اعانت و کمک‌های بسیار خوبی به پیشرفت‌های این کشور داشتند و ما هم از این خیلی خوشحالیم و با اینها که با ایران در تعامل رفت آمده. اما خب یه بخشی هم به عنوان مشکلات ناشی از شرایط منطقه‌ای مثل ورود پناهندگانی که حالا وارد میشن در کشورها هست در اغلب جا. این موضوع در ارتباط با ما و استرالیا هم خب از سالیانی قبل بوده. مقطع سفری که اشاره کردین که خانم وزیر خارجه وقت استرالیا تشریف بردن ایران و سال بعدش هم وزیر خارجه ما اومدن اینجا و خب تعاملات خوبی صورت گرفت. یکی از محصولاتش که بود تعاملات در قالب کمیسیون مشترک کنسولی مشورتی کنسولی دو کشور بوده که متعاقب اون سفر در سالهای 2017 و 2018 میلادی که میشه 1396 و 1397 ما برگزار شد. این جلسات در بخش کنسولی وزارت امور خارجه ما به صورت سیستماتیک و برنامه‌ریزی شده به صورت سالانه با کشورهایی که ما در اونجا اتباعمون تو شمار متنابه حضور دارن منظم برگزار میشه. خب با کشور استرالیا در اون سالها که گفتم جلسه برگزار شده و خوشبختانه در سال 2018 اسناد یعنی پیش‌نویس بعضی اسناد بسیار مفید برای همکاری تو این زمینه تبادل شده بینشون. از جمله یکیشون یادداشت تفاهم همکاری در ارتباط با بررسی نوع تعامل طرف‌ها در ارتباط با همین موضوع پناهندگانی است که به دلیل غیرقانونی به صورت غیر داوطلبانه باید مثلا فرض کن از خاک استرالیا خارج بشن. این ما خبر داریم که مورد بحث قرار گرفته. منتها ترتیبات اجرایش مونده بوده که برای مباحث بعدی نهایی بشه که از سال 2018 تا الان که
به اصطلاح 2024 هست، حدود 6 سال این موضوع به تأخیر افتاده، برگزاری به اصطلاح کمیسیون مشترک. ما اخیراً به همکاران وزارت خارجه استرالیا اعلام کردیم آمادگی داریم هیئت مربوط به همین مشورت‌های کمیسیون مشترک کنسولی ما عازم بشن بیان اون اسناد رو ریوایز کنیم، بروز کنیم، موضوعاتش و شرایط فعلی رو هم توش بگنجونیم و یا پذیرای هیئت کنسولی طرف استرالیا در تهران، هر دو تاش آمادگی هست. حالا انشالله ملاقات‌های در این خصوص پیش بینی کردیم، خواهیم کرد و پیگیری میکنیم. این موضوع در کمیسیون مشترک دو تا کشور از راه بررسی نحوه اقدامات و نحوه اجراش قابل طرح هست. در نتیجه میتونه یک موضوعی باشه که البته یکی از موضوعات مختلفی که تو روابط ما هست، ولی با در گروه برگزاری کمیسیون مشترک کنسولی دو کشور که انشالله در اونها میتونیم بهش بحث و کنیم. اتفاقا سوال بعدیم در همین خصوص هست که همونطور که مستحضری یه لایحه ترک خاک از استرالیا دیروز به بحث گذاشته شد در مجلس سنا و حزب ائتلافی استرالیا 17 تا توصیه به دولت کرده که باید در این لایحه لحاظ بشه و حزب سبزم که به کل این لایحه رو رد کرده. در بند 199 F و G این لایحه اومده که وزیر مهاجرت استرالیا میتونه کشوری رو جزو کشورهای مرتبط با اخراج پناهجویان غیرقانونی برشمره و درخواست ویزای شهروندان این کشور رو محدود کنه. در رسانه‌های استرالیا نام ایران هم ذکر شده. از دیدگاه جناب عالی آیا ایرانیان باید از تصویب این لایحه نگران باشند؟ ببینید، ما در ارتباط با استیفای حقوق اتباعمون در سرتاسر دنیا همیشه هوشیارانه به گوش هستیم و رصد میکنیم و هر جا که لازم باشه در این ارتباط وارد عمل میشیم. از این وجه نظر نباید نگرانی باشه که ما به این موضوع توجه داریم. از نظر ایران ورود غیر قانونی اتباع مثلا کشوری به خاک کشور دیگه برای اینکه برگرده دوباره به ایران همچین فردی، این فی نفسه جرم محسوب نمیشه، مگر اینکه یک موضوع کیفری، یک اتفاقی که بزه و جرم مشخصی باشه، در دادگاه رسیدگی شده باشه، حکم براش صادر شده باشه، خب اون فرد طبق معیارها مجرمه و خب اون مسئلهش فرق داره. ولی خب فی نفسه به دلایل مسائل منطقی و مسائل اجتماعی بین المللی که الان معضل پناهندگانی امر جهانی است، منحصر به یه منطقه با یه کشور نیست، خب داره اتفاق میفته. اگر از این وجهه نظر ایرانیانی که وارد استرالیا شدن طی سالیان از الان به قبل اومدن و حالا به هر دلیلی در استرالیا به مشکل استاتوسش برخوردن که نتونستن تحصیل اون وضعیت حقوقی لازمه رو بکنن، من میخوام بگم نفس برگشت اینها به کشور در ایران، این کار مثلا حضور مثلا این مدتشون جرم نیست. در نتیجه این نگرانی رو کاملا باید از ذهن بزداین. حالا همکارانی هم که تو حوزه‌های مهاجرتی و مشورتی در این مورد دانایی دارن و مثل خود جناب عالی میتونن در این خصوص در تعامل قرار بگیرن، با اونها راهنماییشون کنن و به این وجهش تاکید بورزن که اگر خودشون در یه برهه‌ای حاضر شدن به کشور برگردن و جرمی مرتکب نشدن به صورت حالا بزه و یا جرم مشخص، از این نظر نباید نگرانی داشته باشن. وجه دیگه‌اش در ارتباط با تعامل ما با دولت استرالیا است. خب ببینید، اون سازوکاری که بین مثلا دو تا کشور امضا میشه و تایید و تمهیدش جا میفته به عنوان یه دونه موافقت نامه یا توافق یا یادداشت تفاهم یا اجرایی هرچی، خب باید این به بحث و مذاکره گذاشته بشه. ما الان در وضعیت فعلی، تو شرایط فعلی، دو تا نکته در این خصوص مطرح. یک، احراز تابعیت فرد که باید مشخص شه که ایرانی است و اگر به غیر از گذرنامه که در این خصوص اگر تابعیت ایرانی داره امکان برخورداری از گذرنامه رو داره، شهروندی و تابعیتش برای ورود به ایران به عنوان شهروند ایران اصل ثابت شده‌ای باشه،
مثلا خب پناهندگان وقتی میخوان بیان اوراق هویتیشون رو معدوم میکنن، یا مثلا ممکنه خیلی از موارد پیش بیاد که احراز نشه، ممکنه از ملیت دیگه ای باشه، به یه دلایلی ملیتش رو درست اظهار نکرده باشه. در نتیجه این که ما باید احراز تابعیت کنیم یه اصله. یکی هم بر اساس وضع موجود برخورداری از اون برگ عبور یا ترافل داکیومنتی که الان باید صادر بشه برای یک شهروند ایرانی تابع بخشنامه‌هایی است که باید خود فرد متقاضی باشه و تقریبا مثلا سفر داوطلبانه‌ای انجام بشه با اون برگه ها. این فعلا وضعیت فعلیه. اما همونجوری که من عرض کردم اگر کمیسیون مشترک کنسولی ما با استرالیا برگزار بشه در یک وقت خوب مناسب، یعنی بتونیم برنامه ریزی کنیم، احتمال اینکه ترتیباتی فراتر از این بین طرفین توافق بشه و ایران هم بپذیره به یک با شرایطی که خودش میدونه مثلا به چه شکلی هست، یک تیم مجهز بیان از ایران، کارشناس امور کنسولی، کارشناس امور حقوقی، دادگستری و مسائل مربوط به حقوق و اینا رو به بحث بذارن. احتمال این و چشم‌انداز این که ما ریادمیشن با استرالیا بتونیم داشته باشیم در پرتو یه سری مذاکرات فنی تخصصی وجود داره. آقای دکتر، آمارای غیر رسمی بیانگر اینه که حدود 120,000 ایرانی در استرالیا زندگی میکنن که واقعا عموما هم قشر فرهیخته هستن و در مشاغل خیلی که دارای مهارت هست هم مشغول به کار هستن. تعداد بسیار معدودی هم هستن که به طریق آب به عنوان پناهجو اومدن توی استرالیا و تمام مسیرهای مهاجرتی هم پشت سر گذاشتن، اما صلاحیت گرفتن هیچ ویزایی احراز نکردند و خب توی این مدتی که اینجا بودن مرتکب جرم و جنایت هم شدن و محکوم هم شده و محکومیتشون هم توی استرالیا به اثبات رسیده. اولا از جناب عالی میخواستم سوال بپرسم که نظر شما در خصوص این عده قلیل ایرانی‌ها چیه؟ و ثانیاً میخواستم بپرسم که از دیدگاه جناب عالی آیا میشه راهکاری بیاندیشیم که این افراد از استرالیا به ایران منتقل بشن و دوره محکومیتشون رو توی ایران بگذرونن؟ ما شهروندان کشورمون جمهوری اسلامی ایران در هر جای دنیا که هستن از حق و حقوق قانونی برخوردارند و ما از این وجه و از این جنبه تمایزی قائل نیستیم که تفکیک بینشون قائل بشیم، بخششون رو مورد حمایت قرار میدیم یا بخش مورد حمایت قرار ندیم. همه اینها مورد حمایت و از وجه حقوق شهروندی و حقوق تبعیت از ایران و حقوق کنسولی برخوردارند. منتها تو تقسیم بندی که داشتید اگر حالا هر شهروندی به دلایلی که حالا درگیر یه سری غفلت‌ها و قصور و تقصیری بشه و جرمی مرتکب بشه و این جرم در دادگاهی صالح احراز بشه، برای اون هم سازوکار وجود داره. من در بخش قبلی توضیحم عرض کردم نفس ورودشون به استرالیا نباید نگرانشون کنه از بازگشت به ایران و چون حضورشون. حالا به هر دلیلی اگر دیگه امکان حضورشون اینجا نباشه، با ترتیباتی که عرض کردم قابلیت بازگشت بدون هیچ نگرانی برای اون دسته وجود داره که فی نفسه فقط حضور غیرقانونی. اما اگر اون دسته از اونایی که درگیر مسائلی تخلفات و بزهکاری ها و تبهکاری یا چیزی باشن که جرمشون محرز باشه، اون هم قابل بررسی است، سازوکارش پیش بینی شده. ما در مشورت ها و تعاملاتی با کشورها داریم یک سازوکار بسیار تعریف شده به عنوان معاضدت قضایی و استرداد محکومین داریم که اون هم در اسناد بین دو کشور میتونه به امضا برسه، تبادل بشه. ما اینو داریم با بعضی کشورها و محکوم به جای اینکه مثلا در خاک یک کشور دیگری جرمشو میگذرونه، با یک ترتیباتی و با یک اصطلاح تمهیداتی که پیش بینی شده در سند امضا شده بین دو کشور استرداد بشه و در ایران این دوره محکومیتش رو طی بکنه. در نتیجه پاسخ به پرسش شما
به طور کلی پاسخ مثبتی است، این امکان وجود داره و ما باز هم مجدد برمیگردیم به همون پله اول که این کمیسیون مشترک کنسولی رو باید در اسرع وقت برگزار کنیم انشالله و اون تیمی که به این میپردازه ما این کارشناسان مربوط به موضوع استرداد و محافظت غذایی رو بگنجونیم برای این موضوع هم پیش بینی بکنیم. البته این سوال بعدی من شما پاسخش رو توی بخش‌های قبل فرمودید، اما من دوست دارم که مجددا این رو بپرسم از جناب عالی. همونطور که مستحضرید استرالیا به الزامات قوانین بین‌المللی منع بازگرداندن پناهجویان یا همان Non-Refoulement Obligations متحده و پناهجویان اگر خطری متوجهشون باشه به کشور مبدأ استرداد نمی‌شوند. آیا به نظر جناب عالی خطری متوجه این دسته از پناهجویان ایرانی برای بازگشت به ایران وجود داره؟ بله، عرضم در این خصوص صورت گرفت، ولی مجدد من یه بار دیگه بازم چون این پرسش رو تکرار کردید بگم نفس حضورشون در اینجا حالا به هر دلیلی فی نفسه نمیتونه جرم باشه، میتونن از این جنبه برای بازگشت به ایران اطمینان خاطر داشته باشن. در ارتباط با اون یکی مواردی هم که گفتید همون توافق و تفاهم‌نامه‌های مربوط به معاضدت‌های قضایی میتونه اون رو هم مشکل رو حل بکنه، برطرف کنه. من مطالعه‌ای که کردم از اسناد سالهای 2018 که تبادل شد بین ایران و استرالیا دیدم برای اینها تمهیداتی اندیشیده شده بود و اگر میرفت تو فاز اجرای کامل میتونست الان در این برهه با توجه به این لایحه قانونی که الان مطمع نظره هیچ گونه منشأ نگرانی نباشه. از این رو من به همکاران عزیز در بخش‌های زیرربط دولت استرالیا، وزارت امور خارجه، بخش کنسولیشون، قسمت هوم دیپارتمنت که ما باشون با اونها هم در تماس هستیم، توصیه‌ام این است که انشالله سریعتر این موضوع رو تصمیم برسن که چه تاریخی کمیسیون مشترک کنسولی برگزار شه و ما از سمت خودمونم تلاشمون رو بکنیم که مجهز بیان و تمام ابعاد موضوع رو که لازم پوشش داده بشه کارشناس براش بیارن و اون سندایی که درفتاش مثلا تبادل شده رو انشالله نهایی کنن. در نتیجه پاسخ به پرسش شما مجدد این است که نفس قضیه نمیتونه منشأ نگرانی باشه که چجوری اینجا ورود داشتن و اون یکی هم در ارتباط با مسائل چارچوب‌های قانونی قابل بررسی است. آیا اصلا استرالیا اعلام کرده که چه تعداد ایرانی هستن که به صورت غیر داوطلبانه باید به ایران بازگردونده بشن و شما اصلا آماری دارید که ما راجع به چند نفر ایرانی داریم اینجا داریم صحبت میکنیم؟ که واقعیت موضوع رو بگم نما دقیق حداقل تو این یک سالی که نزدیک یک سالی که من حضور دارم ما هیچ گونه مدرکی نگرفتیم رسمی از طرف استرالیا که چه تعدادی واجد این وضعیت هستند و در حالا موجودی های گذشتمون هم من بازم دقیق ندارم، ولی هرچه که هست به نظرم باید یک فهرست بروز شده از این افراد و این کسایی که این شرایط براشون حاصل میشه رو ما دریافت بکنیم، یعنی متقاضی هستیم. حالا نداریم و میخوایم که برای ما فراهم بکنیم. اگر که آقای دکتر در بستر تاریخی بخوایم نگاه بکنیم، قبلا ایران یه سیاست به نظر میرسید توی رسانه‌های استرالیا یه سیاست عدم پذیرش غیر داوطلبانه پناهجوها اتخاذ کرده بود و بسیاری از ایرانی‌های ساکن استرالیا معتقدند که منافع اکثریت ایرانیان قربانی منافع اقلیت ایران شده بود. همینجوری که در پاسخ به سوال قبلی من جناب عالی فرمودید، ما اصلا عدد و اینا هم نداریم، یعنی دولت استرالیا حتی اعلام نکرده که ما راجع به چه تعداد ایرانی داریم صحبت می‌کنیم که به صورت غیر داوطلبانه باید برگردونده بشن و بیشتر در رسانه‌های جمعی تو استرالیا اون تصویری که از ایرانی مطرح بود همین دسته از ایرانی‌ها بود و واقعا یه نارضایتی عمومی هست بین ایرانی‌های ساکن اینجا که چرا منافعی که ما داریم قربانی و یا فدای منافع این اقلیت شده. جناب عالی نظرتون چیه و چه پاسخی به این پرسش دارید؟ من مجدد یه بار بازم تأکید میکنم به اون بخشی از صحبتم که داشتم، اون عبارتو که ما نباید مثلا تفکیک قائل بشیم به بین حقوق اتباعمون، به اون
حمایت هایی که نیاز دارن. حتی مجرمین، ما نمیگیم جرم کار خوبی است به هیچ وجه، از حرف من این برداشت نشه، ولی حتی اونها هم باید با یه سازوکار قانونی و عادلانه بهشون رسیدگی بشه. مثلا ما نیاییم سینگلات نکنیم، مثلا دو تا بخش نکنیم که یه گروه از ایرانیان قانونمند، شهروندان خوب، اونی که درسته هست، ولی حالا اگر دیگرانی هم به یه دلایلی به هر شکلی درگیر جرم و جنحه و بزه شدن و بس اساس احکام دادگاه، ما باید برای اونا سازوکار قانونی تعبیه و تمهید کنیم که به کار اونا هم ساماندهی بشه. اما این که میگید شما به دلایلی حالا یک تعداد مشخص نباید پیامد رفتارشون رو جمع بزرگی شامل حالشون بشه، این هم یک امر منطقی است، ما باید اینا بهش به توجه برسیم. حالا برگردیم به اون مقدمه صحبتتون که آیا این برداشت یا ایمپرشن درسته که ما اساساً با سازوکار همراهی برای ریموو کردن یا مثلا طرد چیز پناهندگان غیر قانونی ما باش موافقت نداشتیم. من مجدد اون توضیح اولیه یه بار دیگه تاکید مجدد روش میذارم که ما بر اساس سازوکارهای موجود بخشنامه‌ای برای صدور برگه عبور یا ترافل داکیومنت یا به فرانسه لسه پسه که میگن، برای صدور اون ما تابع یک بخشنامه‌ای بودیم که فردی که میخواد به کشور برگرده و به دلایلی گذرنامه رسمیشو دست داده، میاد متقاضی میشه، خودش میخواد که براش برگه عبور صادر کنن. خب ببینیم این یه مقوله‌ایه که متفاوته از اینی که الان مطرحه تو این لایحه. این مال اونیه که گذرنامه‌شو به دلیل حوادث یا مثلا ازش ممکنه سرقت شده، گذرنامه‌ش از دست داده، الان نمیتونه گذرنامه تامین کنه در اینجا، حالا به هر شکل میخواد برگرده ایران گذرنامه بگیره، برای این سفری که در پیش داره برگه عبور میخواد که یه برگه یک بار مصرف، صرفا بازگشت به مبادی ورودی کشور. الان ترتیباتی که میگن مرتبط با این موضوع که اگه برای کسی بخواد برگه عبور صادر بشه باید خودش متقاضی باشه و خودش بخواد. اما اگر ما شرایط همکاری دو کشور رو در چارچوب ریادمیشن برای آن دسته از پناهجویان غیرقانونی که باید به دلایل که اینا میدونن قانونی اینا باید ریموو بشه، برداشته شه، ما چجوری میتونیم همکاری کنیم، اون تابع سازوکار متفاوتی خواهد شد دیگه. اون موضوع نیست که ما زیر بار صادر نکردن برگه عبور بخوایم مثلا بریم، نه، ما میتونیم بر حسب آن چیزی که توافق میکنیم سندش رو به امضا میرسونیم، شرایط متقابلمون تأمین میشه، اون چارچوب همکاری رو بررسی کنیم. در نتیجه من تصدیق میکنم اون برداشتی که گفتید وجود داره، اینطوری نیست. ما به طور مطلق بسته نیستیم به روی همکاری در مورد ریادمیشن ها که مطرحه و در ارتباط با اون دادن ترافل داکیومنت یا اونم نرم متعارفه برای مثلا گم کردن مدارک و برگشت هست که موجود هست این وضعیت، ولی اگر بخواد توی چارچوب همکاری دو طرف تامین شرایط بشه از طرفین، این هم قابل بررسی که ما بتونیم همکاری بکنیم با هم. فکر میکنید که آقای دکتر کی این موضوع بررسی میشه؟ چون که این عرض کردم اگر بخوام تو بستر تاریخی نگاه بکنیم، حداقل از سفر خانم جولی بیشاپ تا الان 9 سال میگذره که این موضوع بر روی میز قرار گرفته. آیا جناب عالی میتونید که یک مدت زمان مشخص بکنید که این دلنگرانی که وجود مرتفع بشه، در صورت این موضوع ممکنه که تأثیرات خیلی زیادی داشته باشه به روی آینده بسیار از ایرانیایی که تو ایران هستن، میخوان به طریق ویزاهای مهارتی بیان استرالیا، کسایی که اینجا هستن میخوان بستگانشون رو دعوت بکنن بیان استرالیا، پدرشون، مادرشون. و تو این لایحه البته خب خیلی مبهم هم هست، اما خب اشاره شده که وزیر مهاجرت این اختیار رو داره که یک کشور رو بیاد مشخص بکنه که بگه هیچ درخواست ویزایی ازش پذیرش نشه. آیا جناب عالی میتونید یه وعده بدید که کی این کمیسیون مشترکی که جناب عالی فرمودید شروع به کار میکنه
آیا چقدر آمادگی واقعا دارید که این کار بخواد انجام بشه؟ من جواب شما رو به صورت سهل ممتنع عرض میکنم. این که یه ضرب الاجل یا یه چارچوب زمانی یا تایم فریم دقیق مشخص، خب این تابع فراهم شدن زمینه هاشه. اگه تا اونجایی که به سمت ما برمیگرده، همین امروز که من شما داریم صحبت میکنیم به ما بگن که زمینه برگزاری این جلسه فراهمه، ما در اسرع زمان ممکن میتونیم هیئتمون رو آماده کنیم. یک نکته مثبت. نکته دومش اینه که اسناد زمینه‌ای هم فراهم از، خوشبختانه. تازه نباید مثلا ما بیاییم از صفر شروع کنیم اون عبارت‌ها، مثلا اون سندها، اون درفت‌ها، پیش‌نویس‌ها رو تمهید کنیم، تعبیه کنیم، تهیه، همش آماده است. فقط بعد با تابع شرایط روزی ذره ریوایز و آپدیت بشه. در نتیجه از طرف ما این اتفاق میتونه در اسرع زمان ممکن به اصطلاح صورت بگیره. ما تابع این هستیم که انشالله طرف استرالیایی زمان مناسبشون رو بگن به ما. این از این وجه نظر خیلی مهمه. باید در اون قسمتی هم که به عنوان تبعات پیامدها اشاره کردین امر مهمی است از نظر ما. ما باید تمام تلاشمون رو بکنیم همچون اتفاقی نیفته که شهروندان ایرانی که اتصالات و ارتباطاتی دارن با ایران، حق طبیعیشونه که بستگان و نزدیکان و اقوانشون بتونن با هم دیگه بیان و روی روادید و روی سفر و روی اینا نباید اثر منفی بذاره. ما باید نهایت تلاشمون بکنیم از همچین موضوع پرهیز بشه. منتها میگم به شرط ها و شروط ها، اون قسمت شرط و شروطش که با ماست کاملا ما آماده و مهیاییم که در اسرع زمان ممکن بهش انشالله شکل بدیم و بررسی کنیم. حداقل میتونیم به شما بگم تیم کارشناسی و فنی رو بیاریم پای کار، چون اونا با هم دیگه بشینن تعاملاتشون رو انجام بدن. از سمت ما این زمین آماده است. ما از همین به اصطلاح پلتفرم به اصطلاح ویدیویی که شما دارین تمهید میکنید مجدد به همکاران عزیز استرالیاییمون چیزا میدیم، پیامی که واقعا خیلی خوبه، سریع به نتیجه برسید، تمهید زمان بکنید، ما آماده ایم ان شاءالله شروع کنیم. خب این خیلی نوید بخش، واقعا خبر خیلی خوبی هست. اتفاقا سوال بعدی من اگر اجازه بدید 2 تا سوال دیگه از جناب عالی بپرسم. سوال بعدی من راجع به سفر به ایران و یا از ایران به استرالیا. همونطور که استحضار دارید توی وبسایت اطلاع رسانی رسمی دولت استرالیا یه سری محدودیت‌های در خصوص سفر به ایران منتشر شده. اخیراً یه توماری در استرالیا به امضای حدوداً 3000 نفر رسیده و از دولت استرالیا درخواست شده که زمینه تسهیل پرواز هوایی مستقیم بین ایران و استرالیا رو فراهم بیاره. من می‌خواستم نظر جناب عالی رو تو این زمینه بپرسم و آیا فکر می‌کنید که این موضوع میتونه به فرجام نیک در زمان تصدی مسئولیت جناب عالی به عنوان سفیر ایران در استرالیا برسه؟ موضوع بسیار خوب، شیرین و دارای چشم‌انداز مثبتی رو مطرح کردین. من خیلی خوشحال و از این هستم که این موضوع یکی از محورهای مورد پیگیری ما هست و به حقم باید باشه. شما خودتون از یه اوریجین چون ایران برخوردار هستید، مقتضیات کشور ایران رو به خوبی میدونین که ما از نظر جذابیت‌های گردشگری و سفر ایران چه موقعیت ممتازی داره. ممکنه بعضی از جاها، بعضی کشورها از یک جنبه مثلا غلبه داره جذابیت‌های توریستی گردشگریشون، ولی ایران از 3 وجه مهم در گردشگری دارای به اصطلاح زمینه‌های بالفعل بالقوه است. یک موضوع گردشگری فرهنگی تاریخی است که شما میدونید ایران مهد یک تمدن 6000 سال است که مثلا بنای شهری که دوره ایلامی ها مثلا یا قبلتر از اون بیا این تا زمان هخامنشی و هشکانی و ساسانی و بعد هم دوره معماری دوره اسلامی و
خب ببینید تمام جای اونجا سرزمین 12 تا از مدفن‌های پیامبران بنی اسرائیل در ایران است که همه اینا فوق بر 4500 سال قبل اونجا زندگی می‌کردن. خب دانیال نبی در شهر شوش بناش که یکی از پیامبران به اصطلاح خیلی معروف بنی اسرائیل است که اونجاست، این یکی نمونهش. در نتیجه این وجه تاریخیش مال پاسارگاد مثلا در استان کرمانشاه در ارتباط با اشکانیان و بسیار جای دیگه که میدونید خودتون دیگه زائد بر وصف گفتنش. یکی دیگر از جنبه فرهنگی مذهبی است. خب اماکن مذهبی حضرت امام رضا علیه السلام حضرت معصومه برای مسلمانان و شیعیانی که خب در استرالیا شمار بسیار بالایی است ازشون با ملیت‌های مختلف، خب بسیار براشون این موضوع برای جذابیت هست. این وجه رو میتونیم بازم ما لحاظ کنیم. وجه سوم گردشگری طبیعت، اکوتوریزم که ما حالا بعضا عکساش اینا هست ولی از جنبه‌های ژئوپارک‌ها در استان کرمان، استان سیستان بلوچستان، سواحل چاهبهار بسیار مناظر عالی از نظر غارهای آهکی و نمکی، شب‌های پرستاره کویری. ببینید این جنبه‌ها برای شمار متناوبی از اتباع استرالیا که خب شما خودشون فرهنگ استرالیا رو میدونید که خب تعطیلات رو خیلی استفاده میکنن ازش، مثلا تو فصل تعطیلات سفر زیاد میرن. خب ما باید حالا واقعا توصیه اینه که این تراول الرت ها که الان اشاره کردین و من به نظرم میاد یه جوری محروم کردنه. اگه این جنبه‌شو در نظر بگیریم که اثرگذاریش یه جوری باشه که بازدارنده باشه، به نظرم محروم کردن اتباع بسیار جای عالی خوب از نظر امنیت بی‌نظیر میرن. الان گزارششون باید ما ببینیم اتباع از جای مختلف که تحت تاثیر بعضی رسانه‌های مغرض خاص که میدونید مثلا وانمایی غیر حقیقی از اونجا این تاثیر. حالا در نتیجه ما میخوایم در اسرع زمان ممکن این تراول الرت از حالت منع سفر برداشته بشه، سفر رو ترویج کنه، توسعه کنه. آیا تلاش کردید در این زمینه؟ ما شخصا توی محورهای گفتگوهامون با طرفای استرالیا حتما این نمیگیم، اما مهم همون است که شما اشاره کردین، مردم نهاد این کار صورت میگیره. این بسیار خوبه و بسیار که خود تراول ایجنسی هایی که متقاضی دارن و ما اولین سمینار ورودمون رو در سپتامبر 2023 در سیدنی در همین ارتباط برگزار کردیم. فراخوانی داده بودن، ما رفتیم اونجا و بسیار خواهان و مشتاق بودن و از روند دریافت روادید در اینجا بسیار اظهار رضایت می‌کردن که قشنگ با یک نظم و رگلمان بسیار خوب داره روادید صادر میشه. هیچ معنی از این نظر نیست. استرالیا جزو کشورهای متحابه اصطلاحاً یعنی دوست ما هست، هیچ معنی نداریم. روادید تو اسرع زمان ممکن بعد به استرالیا داده میشه. در نتیجه این زمینه رو ما نباید محروم کنیم. حالا تسهیل کننده یا سرعت بخش یا کاتالیزور به این فرآیند پرواز مستقیمه. خب این دیگه طبیعیه. خب این به خوبی به هوش و به توجه افراد رسیده که این پتیشنی که شما اشاره کردین به خود منم فرستادن، یعنی یه رو نوشتی بشه ما اومد به افراد ذی مدخل در بخش‌های مختلف استرالیا هم رفت. بسیار تمهید خوبی است. یعنی این توی مقطع 2015 در یه دوره زمانی محدودی شکل گرفت که یکی از ایرلاین‌های تجاری ایران تونست بیاره پرواز مستقیم. ببینید الان شما سفر میکنید به ایران، یه کانکشن که شما مثلا به جنوب خلیج فارس مثلا بخوای بری بیستی یا بری تو شرق آسیا یا جای جنوب شرق آسیا بری، طول سفر شما رو به 20-25-6 ساعت افزایش میده. ولی اگه این پرواز از طریق کد شیرها با هم دیگه مسافرها رو میتونن با هم
دو تا ایرلاینا بیان با هم توافقا رو انجام بدن و با هم تعامل داشته باشن، یا مثلا ما ایرلاینایی داریم تو ایران، حالا من اسم نمیبرم از یک ایرلاین مشخص که بخواد تبلیغی، چون مال کار دولتی میکنین نباید اسم خاصی رو بیاریم، خود هواپیمای کشوری ها بعد با هم تعامل کنن، اسم نمیبرم، ولی داریم که خودش داره پرنده های توانمند برای رسیدن به پروازهای مستقیم به اینجا. آیا ایران اعلام آمادگی کرده؟ یعنی همین میخوام بله تکمیل عرضم میخوام بگم، ما بعد از اون فراخوانی که دادن، حالا تو ساید خودمون هم میخوام بگم که ما صرف این که اون پتیشن بگیریم بخونیم کنار بذاریم نبوده، و من با بخش مربوطه در وزارت حمل و نقل استرالیا تماس گرفتم، یک مذاکره‌ای با آقای ولف مدیر کل مربوط به اوییشن بین المللی بخشش صورت گرفت، استقبال خوبی کردن، من خیلی تشکر کردم ازشون. بنا شد با همتایان خودشون در ایران تو سازمان هواپیمای کشوری با همدیگه مذاکرات ادامه بدن و به یه فرمولی در این ارتباط برسن. حالا من همچنان پیگیر هستم که آپدیت این موضوع رو بگیریم، اما به نظر من توصیه، ترغیب و پیگیری بخش‌های ذی‌ربط در دولت استرالیا مهمه. درسته مثلا به طور کلی اطلاق میشه یه امر فنیه، به وزارتخونه ذی‌ربط مربوطه، اما مثلا من به عنوان یک فرد مؤثر در بخش سیاسی دولت خودم اگر یک توصیه بکنم که کار بکنید یا نکنید، این خیلی موثرتره دیگه. در نتیجه ما از اینا انتظار داریم ترغیب کنن این موضوع رو، چون این موضوع بسیار خیلی موثره و آژانس‌های مسافرتی متقاضی هستند، نمایشگاه‌های تجاری در قبلش ایجاد میشه، میان اینجا نمایشگاه میزنن، مثلا میتونیم موزه ها رو بیاریم اینجا مردم پربازدید سر بزنن. در نتیجه من این عرصه رو بسیار خوب، بسیار بایسته و شایسته و شدنی و امکان پذیر میبینم، چون تو حوزه روابط فرهنگی و تو حوزه روابط بین مردمیه و کمترین حساسیت‌های مثلا ممکنه هم روش هست و بسیار خوبه و بسیار. آقای دکتر عملاً محروم میشن یه بخشی از ایرانیایی که اینجا هستن، حالا اینجور که عرض کردم 120,000 نفر افغان‌ها همه خانواده دارن توی ایران، عراقیایی که تو استرالیا هستن، پاکستانی‌ها، لبنانی‌ها، بله، یعنی اینکه این راه اندازی، این من فکر میکنم اگر که همین چند ملیت که عرض کردم خدمتتون شاید حدوداً حداقل 300,000 نفر بشن، 350,000 نفر بشن. این خودش یه حجم متناوبیه که برای ایرلاین‌های ما و استرالیا زمینه فعالیت ایجاد میکنه، براشون سودآوری هم خواهد داشت برای خودشون. در نتیجه من اینو یه زمینه مفید میدونم و بسیار انشالله در دوره کار ما هم به نتیجه برسه. اون چی که از جانب ما میشه، به قول شما میگید که بگید مثلا پیش بینی بدید، اصلا به پیش بینی نیاز نیست. 100% تلاش از جانب ما تضمینه، ولی 100% نتیجه هم در گروه بعضی از جنبه‌های دیگه هم هست. انشالله اگر ما بتونیم سینرژیک بکنیم، هم افزایی کنیم، ما و طرفای استرالیایی این وجه از کار رو روش همت بذاریم، انشالله من امیدوارم در کوتاه‌ترین زمان ممکن جواب بده. من سوال آخری که از جناب عالی میخواستم بپرسم اینه که شما الان قریب 1 ساله که به عنوان سفیر ایران در استرالیا منصوب شدید و سفیر جدید استرالیا آقای ایان مک‌کانویل هم در چند هفته گذشته در ایران مشغول به کار شدن. بسیاری از ناظران معتقدند که این انتصابات نوید دهنده سرفصل جدیدی از روابط دو کشوره. من می‌خواستم نظر جناب عالی رو در این خصوص بدونم و آیا شما نکته و پیامی برای سیاستگزاران استرالیایی دارید یا خیر؟ من شخصا از علا ساید کشور خودم بیشتر میتونم تأکید بگذارم که خب جمهوری اسلامی ایران در زمانی که مد نظر بود ما اعزام بشیم بعد از یک دوره وقفه‌ای که البته رئیس نمایندگی به عنوان سفیر باشه، هم با آقای رئیس جمهور ملاقات داشتیم، هم با جناب آقای وزیر امور خارجه و در هر دو دیدار بر اینکه ما میتونیم با استرالیا روابط خوب، حسنه، آینده دار و دارای زمینه‌های
قابل گسترش به اصطلاح روش حساب کنیم، این هر به اصطلاح از سمت ایران این امری بدیهی و مورد تاکید بوده. در همین ارتباط بنده هم به عنوان کسی که حالا توی این حوزه های مثلا مطالعاتی کاری قبلا تو بک‌گراند خودم حالا داشتم که این میتونست شاید تو این زمینه کمک کنه به پیشبرد سیاستمون تو این قسمت از دنیا، خیلی با خوشحالی این مأموریت پذیرفتم و خودم انگیزه در درون خودم هم بوده برای اینکه این اتفاق مثبت انشالله برای توسعه روابط بیفته. آقای مکانویل هم اشاره کردید، ایشون از همکاران خوب وزارت خارجه استرالیا با ما بودن، در تصدی که داشتن اینجا با هم در تعامل بودیم. از نظر شخصی و فردی خیلی فرد مثبت، همکاری جو و رو به اصطلاح پیشرفت در کار هست نگاهشون و من مطمئنم این وجود در گزینششون برای کار با ایران هم مطمئن نظر واقع شده. من شخصا امیدوارم نقش افراد به عنوان کارگزار، مجری که اصطلاح انگلیسی میگن استراکچر، ساختار ایجنت، مجری یا کارگزار درون ساختار هست، برای کارگزاری و مجری نقش قائل هستم. شخصا خودش هم بینش و نگاه به شدنها باشه از جنبه ایجابی نه سلبی به کار نگاه. از این نظر تقریبا من رجای واسق دارم که هم ما هم ایشون که در تهران زحمت این حالت درشون هست. میمونه ساختارها و بسترهای کار برای اجرای دیپلماسی که ناظر برای ابزار اجرای سیاست خارجیه. خب این بعد از مرکزهای مربوطه، یعنی وزارت خارجه های زیر ربط هم حمایت بشه، بستر باز شه، راه هموار بشه. خب مصداقش چیه؟ برگزاری همین به اصطلاح پلتفرم ها، سکوهای مثل همین کمیسیون مشترک کنسولی. نیاز مبرمی هست که الان شما داری بهش اشاره میکنید. چقدر سوال در افراد ذی نفس ذی مدخل تو این موضوع هست. خب ما اگه همچین چیزی رو برگزار کنیم کلی میتونیم رفع نگرانی کنیم، پاسخگو باشیم. خب یه بستره. مشورت‌های سیاسی از قبل ما باشون داشتیم. ما حتی کمک‌های خیلی حالا خودشون هم الحمدلله اذعان دارن و تشکرم کردن، مثلا برای انتقال اتباع افغانستان که به دلیل شرایطی که در افغانستان بعد از استقرار یک حاکمای جدیدی به وجود اومد، تسهیلات گذر از ایران به اومدن اینجا رو ما بهشون خیلی کمک کردیم. خودشون هم میدونن. ما خوشحالیم از اینکه میتونیم موثر و مفید باشیم. و الا ماشاءالله زمینهای دیگه که من یکی بخشایش رو به شما گفتم، همکاری تو موضوع بعد مخدر یکی از زمینهای بسیار مهمه. ما حالا مثلا با کشورهای شبه قاره، حالا چون من قبلا تهران بودم تو این زمینه مشغول بودم، تو اون حوزه این اواخر داشتیم بستر همکاری بسیار جواب میداد، خیلی خوب با این استرالیا میتونیم و بسیار زمینهای دیگه. در نتیجه سفرا مجریانی هستن که با نگاه خوب و مثبت میان تعیین میشن. خب اینا نیازمند مساعدت و فراهم شدن بستر اقدام هم هستن. حالا در نتیجه من از ساید خودمون که مطمئنم، از انشالله از ساید این برم بستر فراهم بشه انشالله حتما جواب. من یه سوال برای خودم پیش اومد آقای دکتر، خواستم بپرسم. شما آقای سفیر جدید استرالیا که منصوب شدن تماسی باشون داشتی، تبریک گفتید، اصلا چه صورت هست؟ از لحاظ دیپلماسی به چه صورته؟ این که بدیهی است. ما گفتم از قبل تو وزارت خارجه ایشون در یک مصدری مشغول کار بود که خب باش تعامل کاری باید می‌داشتیم و داشت. پیش از رفتنم خب یک رسمه، یک عرف دیپلماتیکه که خب با هم یک کورتسی دینری، مثلا یک شام مثلا نزاکتی و مثلا دوستانه غیر رسمی محقق میشه. خب اونم داشتیم باشون و به طور کل سفرا بر سفرای دو تا کشور با هم یه خط تماس تعاملی چیزی دارن غیره. مثلا گاهی اوقات با هم دیگه بعضی موضوعایی که ایشون داره میخواد پیگیری بکنه اونجا، یا مثلا ما بتونه ایشون هم خب این بعد نتیجه ما با ایشون
هم دوستیم هم همکار. این چیز هست، یعنی الحمدلله. و ایشون هم شخصی هم که اشاره کردید فرد با انگیزه و مهیای کاره. در نتیجه از این وجه هم ما میتونیم به شهروندانمون در اینجا به استرالیایی و همه نوید اینه بدیم که ابزار کار مساعد هست. انشالله زمینه‌های کارم فراهم باشه و با سرعت و با چیز بریم به سمت پیشرفت هرچی بیشتر راه. خیلی متشکرم از این وقتی که در اختیارم گذاشته باشید.